سلام دوستان، امروز اومدیم توی مزرعه زیبا تا با هم دیگه نحوه کار با دستگاه بیلر RSA 96 پلاس یاد بگیریم. از اتصال مالبند به تراکتور گرفته تا تنظیمات تراکم ها. با من همراه باشید. قبل از اتصال مالبند به تراکتور یک سری از نکات رو باید چک کنیم تا اطمینان پیدا کنیم دستگاه آماده به کار هست. اولین مرحله چک کردن تایم دستگاه هست که ما باید اطمینان حاصل کنیم از هماهنگی قسمت‌های مکانیکی. نحوه چک کردن تایم دستگاه را تو ویدیو آموزشی دستگاه بیلر SP96 پلاس تو بخش تایم ها به طور کامل توضیح دادیم، اما من اینجا مراحل چک کردن تایم ها به شما توضیح میدم. برای چک کردن تایم اولین مرحله درب قسمت جلو رو باز میکنیم و فلای ویل سمت تراکتور میچرخونیم تا جایی که پیستون تا انتها به سمت جلو بیاد. این کار رو انجام میدیم یک بار. بعد از اینکه پیستون تا انتها جلو اومد میریم سراغ چک کردن تایم چنگک ها. میایم سراغ چنگک بلند. چنگک بلند باید روبروی فلش قرار بگیره که همینطور که میبینید تایم هست و چنگک های کوچک باید به صورت افقی باشن، تسمه بین اونها به صورت افقی باشه و تیغه های مارپیچ به سمت شیار پیکاپ باشه که الان تایم درسته. دوستان جزئیات تایم ها به طور کامل تو ویدیو آموزشی دستگاه بیلر RSA SP96 پلاس تو بخش تایم ها توضیح دادیم. حتما میتونید مراجعه کنید به اون قسمت و دقیقاً تایم ها یاد بگیرید. بعد از چک کردن تایم چنگک ها میریم برای چک کردن تایم سوزن با پیستون. برای این منظور درب قسمت عقب رو باز میکنیم. خورشیدی آزاد میکنیم تا دامن جلوی سوزن ها آزاد بشه. مجدد فلای ویل به سمت جلو میچرخونیم تا جایی که دست پیستون روبروی فلش قرار بگیره. بعد از اینکه مرکز بازوی لنگر روبروی فلش قرار گرفت سوزن ها رو میریم چک میکنیم. توی این حالت نوک سوزن ها باید لبه شیارهای پایین باشه که تایم دستگاه الان درسته. بعد از چک کردن تایم ها مسیر نخ ها رو چک میکنیم. این دستگاه 2 تا سوزن داره که برای نخ کردن سوزن ها هر کدوم به صورت مجزا عمل میکنیم، یعنی اینکه هر کدوم از سوزن ها مسیر نخش جدا هست و برای هر کدوم از اونها یه جعبه نخ مجزا طراحی شده که توی هر دو طرف دستگاه هست و هر کدوم از این جعبه نخ‌ها داخل 4 تا نخ جا میشه که به این شکل پشت سر همدیگه قرار میگیرن و شما میتونید نخ‌ها را به همدیگه سر تهشون رو گره بزنید و یه نخ‌ها عبور بدید و از داخل سوزن‌ها رد کنید. بریم نحوه نخ کردن سوزن‌ها رو با هم یاد بگیریم. برای سهولت و کار بدون توقف در مزرعه این 4 تا بسته‌ای که اینجا داریم و سر و ته نخ‌ها رو به هم متصل می‌کنیم تا حین کار دیگه توقف نداشته باشیم و تا پایان این 4 تا بسته میتونیم به کارمون ادامه بدیم. من الان انتهای این نخ بسته اولو از کنار بسته نخ میارم بیرون و به سر نخ بسته بعدی گره میزنیم. گره به این صورت هست که
من اینا یک دور دوره این میپیچونم و مجددا یک دور دیگه و در نهایت یه گره اینجا ایجاد میکنیم و هر دو سر نخ رو میکشیم تا این گره به صورت سفت و محکم بشه و کوچکترین گره رو اینجا ایجاد کنیم که توی سیستم گره زنها گیر نکنه. حتما اضافه نخ‌ها رو باید برش بزنیم. اضافه نخ‌ها رو برش میدیم تا کوچکترین گره رو اینجا داشته باشیم. همین کاری که برای دو تا بسته اول انجام دادیم به همین شکل رو بسته بعدی هم انجام میدیم تا 4 تا بسته ما متصل بشن به هم دیگه. بعد از اینکه سر و ته 4 تا بسته نخ رو به هم متصل کردیم، سر نخ بسته اول رو بر زیر صفحه کشش نخ رد میکنیم و از داخل این سوراخ به سمت پایین و در نهایت داخل این چینی اینجا حتما باید ما این فنرهای کشش نخ رو تنظیم کنیم. نخ موقعی که از این قسمت میاد بیرون فشارش باید با دست چک بشه. خیلی فشار زیادی نمیخواد، نه خیلی سفت حرکت کنه نه خیلی روون. به این صورت کافی هست. 2 تا فنر داره برای تنظیم که با این فنرها من مقدار حرکت و سفتی نخ رو تنظیم میکنم. بعد از عبور نخ از چینی اول، نخ رو به این صورت وارد چینی دوم میکنیم. نخ رو میکشیم و میاریم از زیر لوله حفاظ سوزن عبور میدیم و از داخل این چینی رد میکنیم و در نهایت از سر سوزن رد میکنیم. بعد از اینکه نخ از سر سوزن رد کردیم به این قسمت گره میزنیم. نخ کردن سوزن سمت چپ رو با هم انجام دادیم. میایم سمت سوزن سمت راست. همونطور که گفتم یه جعبه نخ مجزا برای این سوزن طراحی شده که این طرف هم 4 تا بسته نخ داره و به همون شکل و به همون مسیری که داشتیم سوزن این طرف هم نخ میکنیم. ابتدا از داخل این سوراخ و زیر صفحه کشش نخ عبور میدیم و از داخل این چینی رد میکنیم و نخ رو میاریم سمت چینی دوم و از زیر لوله حفاظ سوزن عبور میدیم و از داخل چینی جلوی سوزن رد میکنیم. از سر سوزن رد میکنیم. دوستان یه مزیتی که این دستگاه داره ارتفاع سوزن ها و لوله حفاظ سوزن از سطح زمین خیلی بالا است و این کار به راحتی انجام میشه و سوزن ها همیشه در مقابل ضربات و مانع های احتمالی ایمن هستن. بعد از اینکه نخ از سر سوزن عبور دادیم به این قسمت لوله فرم سوزن گره میزنیم. نخ از داخل جعبه نخ میکشیم که این قسمت شل نباشه. بعد از نخ کردن سوزن ها ما حتما باید نخ ها رو تحویل گره زن ها بدیم. چجوری باید این کار رو کنیم؟ اولین کار این هست که خورشیدی آزاد کنیم تا ضامن جلوی سوزن ها آزاد بشه. من این کار رو انجام میدم. الان این ضامن آزاد شده و در نهایت با چرخوندن فلای ویل به وسیله دست این کار رو انجام میدیم و سوزن ها میان بالا و عمل گره انجام میشه. من از همکارم خواهش میکنم که فلای ویل رو بچرخونه. خب فلای ویل رو میچرخونیم تا سوزن ها بیان بالا.
سوزن ها الان وارد گره زن ها میشن و این صف های نخگیر نخ سوزن ها رو میگیرن به این شکل و سوزن ها به سمت عقب برمیگردن و اضافه نخی که داخل گره زن هست و به لوله فرم سوزن گره زده بودیم اینجا بریده شد. و سوزن ها به جایگاه خودشون برگشتن و اینجا دیگه چرخدنده بزرگ ما آزاد شد و سوزن هیچ کاری انجام نمیده. خب اوکی دوستان، نکته‌ای که اینجا وجود داره، بعد از اینکه سوزن ها به عقب برگشتن و نخ و تحویل گره زن دادن، یه گره روی کلاغی ایجاد شده که ما حتما این نخ ها رو باید با دست آزاد کنیم و نخ اضافی که رو قسمت لوله فرم سوزن بوده اون نخ هم از اونجا آزاد کنیم تا سیستم کارشو به درستی انجام بده. برای آزاد کردن اضافه نخ و گره از داخل کلاغی این زبانه پشت کلاغی رو به سمت عقب نگه می‌داریم و با دست گره که روی کلاغی ایجاد شده بود و حتما تو مرحله اول باید آزاد کنیم به این شکل. این یکی هم من انجام میدم، این یکی هم به این شکل زبانه پشت کلاغی عقب نگه می‌داریم و گره که روی کلاغی ایجاد شده رو میکشیم تا آزاد بشه. اینجا اضافه نخایی که روی لوله فرم سوزن قرار گرفته رو میبریم و آزاد میکنیم توی هر دو طرف. نخ کردن سوزن ها رو با هم انجام دادیم. تو این مرحله دستگاه آماده به کار هست. بعد از انجام این مراحل قاب های دستگاه رو حتما میبندیم و میریم برای اتصال دستگاه به تراکتور. حین کار با دستگاه به هیچ وجه قاب های محافظ رو باز نکنیم. برای اتصال مالبند دستگاه به تراکتور اولین کاری که میکنیم از طریق این جک ارتفاع رو تنظیم میکنیم تا جایی که دو شاخه مالبند رو قسمت تریلی بند دستگاه قرار بگیره و بتونیم پینا جا بزنیم. تراکتور روشن میکنیم، میایم سمت عقب دستگاه. از طریق جک ارتفاع رو تنظیم میکنیم. بعد از اینکه دو شاخه مالبند به تریلی بند متصل کردیم جک دستگاه رو جمع میکنیم. تا وزن دستگاه روی تراکتور قرار بگیره. پین مربوط به جک رو باز میکنیم و جک رو به این سمت قرار میدیم و اشپیل اونا جا میزنیم. بعد از اتصال مالبند دستگاه به تراکتور میریم برای مونتاژ گاردان دستگاه. این قسمت لوله گاردان سپر هست که یه قسمتش تخت هست و حتما باید روبروی این قسمت قرار بدیم برای مونتاژ که به راحتی جا بره. بعد از اینکه لوله رو مونتاژ کردیم پین مربوط به کله گاردان رو به سمت داخل فشار میدیم و روی قسمت شافت تراکتور قرار میدیم و به سمت داخل هل میدیم تا جایی که مطمئن بشیم پین جا هست. بعد از انجام این مرحله زنجیر مربوط به روکش گاردان رو تو این قسمت مونتاژ میکنیم تا باعث چرخیدن این لوله های حفاظ نشه. بعد از اتصال گاردان و دستگاه میایم سراغ اتصال شلنگ هیدرولیک و کابل برق دستگاه. میایم سراغ شلنگ جک هیدرولیک پیکاپ.
شلنگ رو تو این قسمت قرار میدیم. به این صورت باید مطمئن بشیم که جا هست. بعد از شلنگ میایم سراغ برق دستگاه. 2 تا سوکت داریم. سوکت قرمز رنگ مثبت هست و سوکت آبی رنگ منفی. این دوتا را به مثبت و منفی دستگاه وصل میکنیم. بعد از اتصال تمامی قسمت ها همینطور که میبینید این دستگاه الان آماده به کار هست و نیاز به جابجایی مالبند برای حرکت نداریم، چرا که این دستگاه همیشه آماده به کار هست و دستگاه دقیقاً پشت سر تراکتور حرکت میکنه و علوفه بین دوچرخ تراکتور قرار میگیره و وارد کانال تغذیه دستگاه میشه و در نهایت کار بسته‌بندی انجام میشه. مرحله بعدی باز کردن سینی عقب هست. به این صورت که سینی عقب باید با قسمت شاسی دستگاه موازی باشه تا بسته علوفه حالت خودش رو از دست نده. برای منظور این زنجیرها رو آزاد میکنیم. حتما توجه کنید. به این صورت سینی عقب باید با شاسی دستگاه همراستا باشه تا بسته علوفه به درستی بتونه روی این قرار بگیره و بیفته پایین. بعد از انجام این مراحل میریم برای تست جک هیدرولیک پیکاپ. برای این منظور شلنگ جک رو متصل کردیم به تراکتور. تراکتور رو روشن میکنیم و پیکاپ رو بالا پایین میکنیم. حرکت بالا و پایین پیکاپ این دستگاه فقط از طریق جک پیکاپ انجام میشه که برای منظور میتونید ارتفاع فنرها رو از روی سطح زمین با استفاده از جک هیدرولیک پیکاپ تنظیم کنید. فنرها رو تا جایی تنظیم میکنید که روی سطح زمین قرار بگیره و بتونه علوفه رو جمع آوری کنه و بعد از انجام اون مرحله سطح چرخ پیکاپ رو با سطح فنرها تنظیم میکنیم و چرخها رو 2 سانت پایین تر قرار میدیم تا محافظت کنه از فنرها تا با خاک برخورد نکنن. تمامی مراحل کار با دستگاه بیلر RSA SP96 پلاس توی مزرعه با هم چک کردیم. دستگاه الان آماده به کار هست. تنها کاری که قبل از استارت باید انجام بدیم اینه که تنظیم تراکم ها و طول بسته رو انجام بدیم. در رابطه با تنظیمات طول بسته این قطعه استوپ دنده خورشیدی هست و این کمان خورشیدی هست که شما برای کوتاه و یا بلند کردن طول بسته باید از این قطعه استفاده کنید. هر چقدر که این استوپ دنده خورشیدی به سمت بالا بره طول بسته ها بزرگتر میشه و هر چقدر پایین تر بیاد طول بسته کوچیکتر میشه. نحوه عمل کردن این مجموعه به این صورت هست که علوفه وقتی که از کانال به سمت عقب دستگاه میاد با این قسمت درگیر میشه و به خورشیدی فرمان میده و در نهایت خورشیدی حرکت میکنه و تا زمانی که این پولی داخل این شیار قرار بگیره استوپ جلوی گرهزن آزاد میشه و عملیات گره انجام میشه و مجددا این کار دوباره تکرار میشه. دوستان توی کانال خروجی دستگاه تراکم ها طراحی شدن که این قسمت دستگیرها و فنرهای تراکم هست که توی هر دو طرف دستگاه قرار داره و از قسمت بالا و پایین روی بسته ها تراکم ایجاد میکنه و همچنین یه قابلیت دیگه هم که این دستگاه داره از قسمت بغل دریچه‌های جانبی قرار گرفتن که با تنظیم این میل پیچ ها توی هر دو طرف دستگاه میتونید بسته های متراکمتر و محکمتری یا داشته باشید. برای شروع به کار دور خروجی تراکتور رو روی عدد 540 قرار میدید و دور موتور تراکتور رو روی عدد 1200 تنظیم میکنید.
قبل از اینکه استارت کنیم و شروع به کار کنیم دستگاه را به مدت 30 ثانیه میذاریم در جا کار کنه و از تمامی قسمت ها مطمئن میشیم که کارشون رو به درستی انجام میدن و در نهایت شروع به حرکت میکنیم. بریم دستگاه رو استارت کنیم. دوستان اینجا تراکتور 2 تا خروجی داره، یکی 540 یکی 1000. ما برای این دستگاه بیلر نیاز به خروجی 540 داریم، پس دستگیره رو روی عدد 540 قرار میدیم. برای انتقال دور به دستگاه اهرم به سمت جلو میکشیم تا شافت عقب تراکتور به حرکت در بیاد. همه قسمت ها رو بازدید میکنیم. این کار رو حتما با فاصله ایمن از دستگاه انجام بدید و حتما ایمنی رو رعایت کنید. خب دوستان، نحوه کار با دستگاه بیلر RSA SP96 پلاس با هم دیگه توی مزرعه دیدیم. خیلی ممنون از همراهیتون، موفق باشید.